سلام. دوره دست‌ها و رنگ‌های ما تموم شد. 7 جلسه با هم گذروندیم. نقاشی کشیدیم، کار دستی درست کردیم و یه عالمه دوست جدید پیدا کردیم. راستشو بگم به من که خیلی خوش گذشت. امیدوارم به بچه‌هام خوش گذشته باشه. توی این دوره با چهره خودمون و بدنمون هم بیشتر آشنا شدیم. حسابی به خودمون دقت کردیم و بعد نقاشی خودمون رو کشیدیم. جلسه آخرم مهمونای خیلی عزیزی داشتیم. مامانا همراه ما بودن. جلسه آخر یک کارگاه مادر و کودک بود. چند تا ایستگاه مختلف داشتیم. رنگ بازی کردیم با حباب. نقاشی همدیگر رو کشیدیم. ولی مامانا نباید روی کاغذ نگاه می‌کردن. حسابی خندیدیم. و با هم دیگه کار با گل انجام دادیم. با گل روی دیوار نقاشی کشیدیم و ساخت و ساز هم کردیم. آخه بچه‌ها خیلی ساخت و ساز رو دوست دارن. برج می ساختن. اونا قصرهای خودشونو ساختن. همه جا رنگ بزنم.